میدونستین سیستان آتشکده داره؟ امروز میخوایم بریم روستای کرکویه که تو قرن 7 میلادی یه آتشکده توش بنا شده و جزو آثار باستانی سیستان به شمار میره. بریم قسمت اصلی آتشکده رو ببینیم. شاید الان به خاطر عدم حفاظت و رسیدگی به ویرانه تبدیل شده باشه، ولی گفته شده که تا قرن 17 هجری بسیار خرم و زیبا بوده. دور این آتشکده و چارتاقی شعر معروفی نوشته شده که معناش اینه: افروخته بادا روشنایی، تابنده بادا هوش گرشاست، از جوش رسته است، نوش کن می را نوش، یار در آغوش گیر، به نیکی و آفرینش گوش دار تا می توانی نیکی کن که پلشتی ها نابود شدنی است. ویران شدن آتشکده کرکویه در زمان ابن زیاد حارس فرمانده عرب اتفاق افتاده. زمانی که مردم در 13 فروردین جشن و پایکوبی می‌کردند، لشکر ابن زیاد مردان کرکویه و چندین شهر اطراف رو کشتند، زنان رو به اسارت گرفتند و این خاطره وحشتناکی در تاریخ ایرانه. امروزه شاید بتونیم مراسم چهارشنبه سوری رو در ادامه همون آداب و رسوم مردم ایران زمین قرار بدیم، چرا که تقدس و گرامی بودن آتش ریشه کهن داره و از بارزترین ویژگی‌های آیین زرتشته. ما هم به رسم یادبود تپه کرکوی، نام اصیل اما ناآشنا، ویرانه‌ای که در 9مین صفحه کتاب در کلام شاعر با عظمتی افتخارآفرین یاد می شود. بشنویم تا ایمان یابیم که تشریح کیفی آن کم از تجدید بنای آتشکده کرکوی نیست. کرکون مبی تپا ای معبد گبرونا، زیر ششک پس گنبز آتش بودن و زرونا، یک گوشه بوده ملا سرگرم دعا خونده، یک گوشه بوده شیطو در پیشونی کنده، زنجیر پو شیطو از دودنی بود و کندر، از برد و دعا خونده شیطوش تدا سیکر، زردشتی بوده قدیم ام بی بی و ام باپور، آتش به چغل دشته در منقل و در تندور، خاکستر ای تپه تامنده ایمونا، خاکستر ای تپه تامنده ایمونا، هرچند که خاکستر از دید مسلمونا، ای خاک مبی پخه ای شاهد تاریخه، در چش دشمنو هر کچولی و سیخه، هر پرز از ای خاکا از نوم خدا پر، از بست دعا خونده سینه امگی جر، یک لپ از ای خاکا از سام نریمونا، یک مشت از ای خاکا از رستم دستونا، امجا بوده که خیشا پیوند وجو بسته، پیوند سر شار خی تاج کیو بسته، امجا بوده که رستم کاووس دعا کرده، امجا بوده که گودرز رو خواب خدا کرده، پس خلق دعا کرده که خسرو دورونا، بالگوش خرو تپه بینک ری ایمونا، بس مردم دست بسته از شهر زرنجم دای، بس میر کپو پیاده
ما گریه و رنجم دای. زیر سقف امی گنبز بس جنگ و جدالشتا، بس کنجک خی سرنا ببسر که علالشتا. کچ کل مده ای خاکا بر پولک و ورکا چول، ای ابلک خوش باور ای مردک گرده شل.